اون تیپ قشنگه با اون خنده های قشنگه با اون گردونه قشنگه با اون گردونه قشنگه من کاری نرم یادت راحت باشه. تو بزن میرم و دور نمیزنم برو تو بزن میرم و دور نمیزنم. چقدر خوش تیپی. مرسی عزیزم چشاتون قشنگه. درت مبارک. مرسی همینطور شما فدای شما. کورس داریم با برنج قابلتون هم ندارید. درود دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه و هر کجا هستید غم از دلهای قشنگتون دور باشه. بله، در پارک ملت هستیم یا پارک شاهنشاهی سابق. میخوایم با هم قدم بزنیم تو این فضای زیبا در کنار مسافران نوروزی و بعد میریم به پارک زیبای لاله. خوشحال میشم ویدیو رو تا انتها ببینید چون ویدیوی شاد و زیبایی براتون فیلم گرفتم و همینطور مثل همیشه که از من حمایت میکنین با لایک، کامنت و سابسکرایب کانالم از من حمایت کنید. دوستتون دارم. بریم به دیدن این ویدیوی جذاب. برای دوستان عزیزیم که ایرانی نیستن و خارجی هستن یه توضیحاتی در مورد نوروز و 13 به درمون بهتون میگم. نوروز یکی از آیین‌های باستانی ما ایرانیانه. به همین خاطر 13 به در هم از همان ابتدا به عنوان یکی از جشن‌های این عید همیشه در فرهنگ ما ایرانی‌ها وجود داشته. جشن 13 به در آخرین روز تعطیلات نوروزی ما ایرانیانه. ما به طبیعت میریم تا سال جدیدمون رو در پای کوه و دشت به استقبال بریم و همچنین پیوندمون رو با طبیعت تازه کنیم. همچنین عده‌ای میگن که روز 13 سال جدید بدشانسی و نحسی خاصی داره و بهتره به جای اینکه در خانه باشن یا کار کنن به دل طبیعت برن و آرام بگیرن. تو این روز ما رسم و رسوم خاصی داریم. گره زدن سبزه. گره زدن سبزه رو برای باز کردن بخت جوونان، چون میگن وقتی 2 تا جوون با هم ازدواج میکنن زندگیشون با یکدیگر گره میخوره و پیش هم میمونن. برای همین عقیده ایرانی‌ها اینه که گره زدن سبزه در عید میتونه بخت جوونا رو باز کنه. حالا این گره زدن سبزه فقط برای جوانان نیست. میتونن افراد دیگه چه پیر چه میان سال نیت کنن و گره بزنن، چون اعتقاد بر اینه که با گره زدن سبزه هر مشکلی داشته باشن برطرف میشه. حالا اگه بخوایم تاریخی تر به موضوع نگاه کنیم یه داستان دیگه هم هست. در اساطیر ایران الهه‌ای هست به اسم آناهیتا که الهه آبه و به نوعی مظهر برکت و فراوانیه. مردم وقتی سبزه هایشون را که نماد طبیعت هست به آب میسپرن به نوعی یک هدیه و پیشکش به این الهه آناهیتا میدهن تا در سال جدید زندگی پربرکتی داشته باشن.
هرکس مامان از ما بیاد از لحظه ما بیا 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 بس روز خوبی داشته باشین.
همین روشنه کبابار خوردم کبابارو برام لقمه گرفتم بیا الکل بدم دو سیری یه دو سیری بده بزنه بالا روشن ببین چه عربی انجیر ها اصلا بو نداره یه دونم بده روشن چیه دمت کرد چادر بزنید دو بره بریزن نمیشه فریبا شدی میدونم چه زیبا شدی میدونم فریبا شدی میدونم چه زیبا شدی میدونم بازم برات میخونم بازم برات میخونم بازم به پاد میمونم بازم برات میخونم با اون چشمای قشنگه با ابروهای کمونه با اون موهای طلایی با اون موهای قشنگه این بگ میدونه با اون تیپ قشنگه با اون تیپ قشنگه اون رونالدینیوی داره نگاه میکنه فریبا شدی میدونم بازم برات میخونم بازم به پاد میمونم فریبا جون فریبا بیا دل بر زیبا فریبا جون فریبا بیا دل بر زیبا با اون چشمای درشته با اون چشمای قشنگی با اون چشمای درشته با اون چشمای قشنگی چه زیبا شدی یکی ها چه لنها شدی میدونم مردم شرسازم نگاه نکن با اون تیپ قشنگه با اون خنده های قشنگه با اون گردونه قشنگه با اون گردونه قشنگه هم کاری نرم یادت راحت بابا خدا خیره خوب کار کردیم و من غیرت دیگه من خواننده قدیمی هستم یادم دانه‌دار دیده بودم کاورها میخونم 7 تا کاوره بر روی داشتم آره یادم 8 تا موزیک داشتم ما یه فامیل داریم آقا مصطفی خیلی شبیه آقا مصطفی شما پیاب می‌خواستین؟ آره کورس داریم با برنج قابلتون هم نداره 230 تا نه بدون برنج ساندویچ میخوام دستور 158 80
خانم آقای بفرمایید. این در فاصله بگی ورده ببر. شامل جنگلی، آب حیات، مایه حیات، جوونساز. فرده میگه جوانساز، میگم خانم شما چقدر خوش تیپی. مرسی عزیزم، چشاتون سیزده قشنگ. درت مبارک. مرسی همینطور شما، قربونت، فدای خوشحال شما، شدم. ممنونم، مرسی، شاد باشید. مرسی همچنین. یه بغلی من پیدا کرده بعد نستاره من چجوری برم خونه؟ نمیرم خونه مال خودم. خوابیده واقعا؟ شوشو بسته همین اون بر از همین امشب نه شیرین که نیست. نه شیرین نیستم. شیرین داریم غیر شیرین. نه همون بدون شیرین. برو دوراتو بزن میرم و دور نمیزنم برو و قراتو بزن میرم و دور نمیزن توه دل من پرپره اما میرم و قنچه من دلم امیدوارم از ویدیوی شاد امروز لذت برده باشین. سالی پر از سلامتی و موفقیت براتون آرزو دارم. دلتون شاد و لبتان خندان.